Okay, welcome back, and we continue to listen to Job process his suffering. خب خوش آمدید، برگشتیم و میخوایم به ادامه روند رنج‌های ایوب نگاه بکنیم. We're in chapter 10, باب 10 هستیم. and the theme of Job's righteousness being rejected by God continues. و همچنان این ایده که عدالت ایوب از جانب خدا رد کرده میشه ادامه داره. And also this idea that it's better to die than it is to live. We saw that in chapter 3. This idea also continues in this chapter. همچنین این ایده که در باب 3 دیدیم که مرگ از این چنین زندگی بهتر هست، در این باب دوباره تکرار میشه. In chapter 10, Job is shifting away his conversations with Bildad, and now he is moving his conversations directly to God. در باب 10 صحبت‌های خودش رو و توجه خودش رو ایوب از دوستش بلدد برداشته و متوجه خود خدا کرده. So let's just pick up a couple of verses here in this chapter. Let's look at verse 3. به چند تا از این آیات نگاه می‌کنیم و برای شروع با آیه 3. آیا در نظرت نیکوست که ظلم کنی و کار دست خیش خار شماری و بر مشورت شریران نظر لطف افکنی؟ So in this verse, here's what Job's accusing God. He's saying, not only do you reject the righteous people, but you favor the wicked. در واقع ایوب در این آیه این رو میگه به خدا که نه تنها تو عادلان رو رد میکنی، بلکه شریران رو به عادلان ترجیح میدی. Verse 6, once again, Job sees God is standing over him. We saw this earlier where he says, you watcher of men. It's the same idea that God is standing over Job, watching him, ready for him to fail. آیه 6 میگه که همونطور که قبلا هم اشاره کردیم و اون رو دیدیم، ایوب خدا رو پاسبان آدمیان خطاب میکنه. همچنان این ایده اینجا تکرار میشه که خدا ایوب رو نگاه میکنه، منتظر کوچکترین خطایی از او سر بزنه تا مجازات و تنبیه گناه او رو به او بده. And let's look at verse 7. به آیه 7 نگاه کنیم. Go ahead and read that, please. هرچند میدانی که تقصیرکار نیستم و کسی نیست که از دست تو رهایی تواند داد. So more and more, Job is convinced that he's innocent. So the problem is not his, the problem is God's. هر چقدر بیشتر جلو میریم، ایوب بیشتر متقاعد میشه که بیگناه هست و مشکل از جانب او نیست، بلکه مشکل از جانب خداست. And then finally, let's look at verses 12 through 13. آیات 12 و 13 رو حالا میخونم. مرا حیات و محبت بخشیدی و در عنایت خود روح مرا حفظ کردی، اما این چیزها را در دل خود پنهان داشتی و میدانم که اینها در فکر تو بود. So what he's saying is that in verse 12, God gives him all of these wonderful gifts. And then in 13, God takes them away in order to be cruel, in order to be mean to him, to torture him. در واقع در آیه 12 میگه میدونم همه این برکات و عطایا از جانب تو به من بخشیده شده، اما در آیه 13 ایوب میگه میدونستم اینها رو به من دادی تا یک روز اونها رو از من بگیری و به خاطر این من رو مسخره کنی و به من بخندی. Slowly, maybe not so slowly anymore, his theology is going down terribly. حالا با سرعتی بیش از پیش الهیات ایوب داره سقوط میکنه و به وضعیت خیلی بدی رسید. He's accusing God of many bad things. با چیزهای خیلی بدی خدا رو محکوم میکنه. So in chapter 11, Zophar will be the third friend to speak. با باب 11 سوفر سومین دوست هست که صحبت میکنه. Let's look at verse 6. به آیه 6 نگاه کنیم. تا اسرار حکمت را بر تو بنماید، زیرا خردمندی را دو جانب است. پس بدان که خدا کمتر از گناهانت تو را سزا داده است. So that last statement, that last sentence, know then that God forgets a part of your iniquity. جمله آخر که میگه پس بدان که خدا کمتر از گناهانت تو را سزا داده است. In other words, what that means is that whatever suffering Job is getting, God is holding back. He really deserves more suffering than he's getting. در واقع با این سخنان سوفر به ایوب میگه که تازه این
رنج هایی که داری میکشی قسمت خیلی کمی از اون چیزی هست که لیاقتش رو داری و خدا به تو کم داده. گناه تو لیاقت رنجی بیش از این رو داشت. In other words, there's part of your sin that God's not even talking about. His suffering, the suffering you're facing is for this part of your sin, but there's more that God's even forgotten. You should be suffering more. در حقیقت این شخص به ایوب میگه که این رنجی که متحمل میشی جریمه قسمتی از گناهان توست و قسمت عمده‌ای از گناهان تو رو اصلا خدا نگاه نکرده و راجع به اونها فکر نکرده، وگرنه رنج عظیمتری لیاقت تو می بود. Okay, and can you read verses 7 through 9 for us? آیات 7 تا 9 رو میخونم. آیا عمق‌های خدا را کشف توانی کرد؟ یا به کنه قادر مطلق توانی رسید؟ به بلندی آسمان هاست چه توانی کرد؟ از حاویه ژرف‌تر است چه توانی دانست؟ طول آن از زمین درازتر است و عرض آن از دریا وسیع‌تر. I think it's good to stop here for a moment and remember that Job and his three friends will say very similar things about God. فکر میکنم خوبه که برای چند لحظه اینجا متوقف بشیم و این موضوع رو فکر بکنیم که ایوب و هر سه دوستش تا اینجا چیزهای تقریبا مشابهی رو نسبت به خدا گفتن. Both sides, both the friends and Job will agree that God is all powerful, he's all wise, he's the creator, he's the judge. هر دو طرف این داستان یعنی هم ایوب و هم دوستان او معتقد هستند که خدا قادر مطلق هست، قدرتمند هست، حکیم هست. Both sides agree that God is great. هر دو طرف موافق هستند که خدا عظیم. But both sides have different conclusions about God's greatness in the midst of Job's suffering. اما نتیجه گیری هر یک از این دو طرف این داستان درباره عظمت خدا در رنج‌های ایوب متفاوت. For the three friends, God is just a theological formula. برای دوستان ایوب خدا فقط یک فرمول الهیاتی. For God is in this box and this is how he operates. برای اونها خدا در این چهارچوب قرار داره و این روش رفتاری اوست. For Job must sacrifice some things about God in order for it to fit his circumstances of suffering. ولی ایوب در دیدگاه خودش باید چیزهایی رو برای خدا قربانی کنه تا بتونه اون دیدگاهی رو که نسبت به خدا داره در خودش راضی کنه خودش رو. Yes, God is good. Yes, God is big. Yes, God is powerful. بله خدا عظیم هست، خدا قادر هست. But God is not just and God is not compassionate. ولی خدا شفقت نداره و عادل نیست. And God can't be trusted. و خدا قابل اعتماد نیست. Do you see? میبینی؟ Both of those conclusions are not right. هر دوی این نتیجه گیری ها درست و صحیح. His friends are wrong too. His friends are wrong about God being in a formula, but Job is wrong too. دوستان او که خدا رو در یک چهارچوب قرار دادن اشتباه فکر میکنن. ایوب هم نسبت به خدا دیدگاه اشتباهی داره. So in chapters 12 through 14, Job is going to respond to Zophar. بابهای 12 تا 14 پاسخ ایوب به سوفر هست. So let's look at some verses out of chapter 12. به چند آیه از باب 12 نگاه کنیم. Let's read verses 1 through 6. آیات 1 تا 6 رو میخونم. آنگاه ایوب در پاسخ گفت به درستی که شمایید مردمان فهیم و حکمت با شما خواهد مرد، اما مرا نیز چون شما درک و فهمی هست و از شما کمتر نیستم. کیست که چنین چیزها را نداند؟ مضحکه دوستان گشتم، من که به درگاه خدا فریاد برآوردم و او مستجابم فرمود. آری من که پارسا و بی عیبم مضحکه گشتم. شخص آسوده بر مصیبت به دیده حقارت می نگرد. آماده برای کسانی که پایشان می لغزد. در خیمه های راهزنان صلح و سلامت حکم فرماست و آنان که خدا را به خشم می آورند ایمن هستند، همانان که خدای خیش را بر دستانشان حمل می کنند. Okay, do you remember the formula? فرمول رو به یاد دارید؟ Good people get God's blessings.
افراد نیکوکار برکت خدا را خواهند Bad یافت. people get God's judgment or punishment. بدکاران داوری و تنبیه از خدا. So Job asks a very good question, or he makes a very good point in verse 6. در آیه 6 ایوب نکته خیلی خوبی رو اشاره میکنه. He says, if that's true, then why is it that the tents of the wicked seem to be prospering? How come it is that even now bad people appear to be doing well in the world? ایوب این سوال رو میپرسه و این نکته رو اشاره میکنه که اگر این فرمول درست و صحیحی هست، چطور در خیمه راهزنان صلح، سلامتی و ثروت حکم فرماست؟ بنابراین حتی بدکاران هم برکت میابن به نوعی و ثروتمند هستن. اگر این فرمول درسته، چطور چنین چیزی ممکن هست؟ Job says, look at me, I'm a good guy, I'm a good man, and I'm suffering. Now people are laughing at me. و ایوب میگه به من نگاه کنید، من مرد پارسا و بیگناهی هستم و رنج میکشم و مردم میخندن به من. So he makes a very good point that while they're saying the formula, in real life the formula doesn't work. نکته خیلی خوبی رو ایوب اشاره میکنه و میگه این فرمول شما دوستان عزیز من در زندگی واقعی درست عمل نمیکنه. And in the rest of the chapter is a reminder that God is powerful and he's untouchable and he does everything he wants, and Job is offended at God's lack of compassion. مابقی این باب رو ایوب ادامه میده به توصیف عظمت خدا، اینکه غیر قابل دسترس هست، هیچ کس نمیتونه او را لمس بکنه و راجع به عظمت و بزرگی او صحبت میکنه. Chapter 13, Job continues. باب 13 ایوب همچنان ادامه میده. Let's look at verse 3. آیه 3 رو ببینیم. اما سخن من با قادر مطلق است، آرزو دارم نزد او حجت بیاورم. All right, well, we've gone back. Job's funny. He said before, I don't want you to go away from me, quit looking at me. And then he says, I want to see God face to face. Let's have a discussion. And then he says, go away from me. And now he says, now I want to have a dispute with him. So back and forth, Job goes. جالبه که در وضعیت ایوب ما میبینیم که اول میخواد خدا او رو ترک بکنه، رها کنه. حالا دوباره میگه که نه، میخوام خدا رو در رو ببینم و با همدیگه مکالمه و مباحثه‌ای داشته باشیم. پس این رفت و برگشت بین رابطه او با خدا خیلی جالب هست. Verse 9 he has a very good point. آیه 9 هم نکته خیلی خوبی داره. Let's look at that verse. آیا برایتان نیکو خواهد شد اگر شما را بیازماید؟ آیا می توانید او را فریب دهید چنان که انسانی را؟ Job says, if the formula works, then what about you? ایوب میگه اگر این فرمول کار میکنه و جواب میده، پس درباره شما چطور؟ If nobody can stand before God, how can you, Zophar, how can you Bildad, how can you three friends stand before God? اگر اونچه که شما سه دوست من الیفاز، بلدد و سوفر میگید درست هست، چطور خود شما در مقابل خدا خواهید ایستاد؟ It works for me, how come it doesn't work for you? برای من کار کرد، کار نکرد، چطور برای شما کار خواهد؟ If God was really fair, he would use the same standard to measure them that he does to measure Job. اگر ایوب میگه اگر خدا عادلانه میخواست رفتار کنه، شما رو هم باید به سزای اعمالتون میرسون همونطور که به من عمل کرده. And if God really searched their hearts, he would find that they're sinners too. و اگر خدا واقعا قلب‌های اون سه نفر رو هم جستجو بکنه، مطمئناً در اونجا خطایایی یافت خواهد کرد. Verse 15. آیه 15. This is at least in America, this is a pretty popular verse. It's something that you put on your wall or maybe you write in a note. It's a very popular verse. Let's look at the verse together. این آیه 15 حداقل در ایالات متحده آمریکا آیه خیلی معروفی است، از اون قبیل آیات که روی خیلی از دیوارها، نوت‌ها، دست‌نویس‌ها میتونید پیدا کنید. حتی اگر مرا بکشد بر او امید خواهم داشت، اما در برابر او از راه‌های خیش دفاع خواهم کرد. It's funny because in America these verses we use the first phrase, though he slay me, though he destroy me,
I will hope in him. We always add that, but we never add the third part of that verse that says, nevertheless, I will argue my ways before him. خیلی خنده‌دار هست البته که ما در آمریکا فقط قسمت اول این آیه رو استفاده می‌کنیم که میگه حتی اگر مرا بکشد بر او امید خواهم داشت و هیچ وقت به اون قسمت بعدی آیه که میگه از راه‌های خیش در برابر او دفاع خواهم کرد اصلا اشاره نمیشه. What this verse really means is this. ولی اون چه که این آیه واقعا معناش هست این هست. If God kills me اگر خدا من رو بکشه and I stand before him in judgment, و من در روز داوری مقابل او بایستم، then I'll have what I want face to face and then we can have a real discussion. اون وقت اون چرا که در پی اون هستم، یعنی ملاقات رو در رو با خدا، بهش دست پیدا میکنم و راجع به موضوعم با او صحبت میکنم. For Job, this is the only real hope he has is to stand before God and have this argument with him. برای ایوب این تنها راه ممکن هست که بتونه خدا رو در رو ملاقات کنه و حرفهای خودش رو به او بگه. I mean, there is a sense that that's hopeful. به نظر میاد یک جورایی در این امید هست. Job, as everyone did in the Old Testament, believed that all people would stand before God and give an account of their life. ایوب هم مثل هر شخص دیگری در روزگار عهد عتیق بر این باور هست که انسان‌ها در مقابل خدا خواهند ایستاد و حساب اعمال کارهاشون رو خواهند داد. And that God's justice will win and the righteous will get a reward. و خدا داوری خواهد کرد و عادلان پاداش خواهند یافت. And all the wicked people will be destroyed. و تمام شریران از بین خواهند رفت، نابود خواهند شد. So here's Job's point. نکته ایوب این هست. My only hope is to get to judgment. تنها امید من این هست که به این روز داوری برسم. And then when it's my turn to stand before God, وقتی نوبت من رسید که در حضور خداوند بایستم، I'll be able to have that discussion قادر خواهم بود که این مباحثه رو با او داشته باشم and get this problem of my suffering fixed. و این مشکل رنج‌های خودم رو اونجا حل کنم. All right, and then let's continue here, verse 26. خب ادامه میدیم، به آیه 26 میریم. زیرا چیزهای تلخ بر ضد من مینویسی و گناهان جوانیم را میراث من میگردانی. Here's Job's point. He says that it's all of the sins that he's had in the past are now coming back for payment. نکته و موضوعی که ایوب اینجا بهش اشاره میکنه این هست که تمام گناهان گذشته من رو حالا داری بر سر من میاری. I think Christians, I struggle with the same thing. I suffer and I begin to think, well, these are all the things from my past that I remember that God is paying me back for. من فکر میکنم خیلی از مسیحیان، حتی خود من، با این موضوع خیلی کشمکش دارم که وقتی وارد رنج و سختی میشم شروع میکنم به این موضوع فکر میکنم که شاید در گذشته گناهانی رو مرتکب شدم که حالا خدا جریمه اونها رو داره به من میده. It's a lack of, he does not have any confidence in the atonement. He doesn't have any confidence in the system of God's forgiveness. و این صحبت ها به این معناست که برای ایوب هیچ امیدی به سیستم بخشش قربانی ها وجود نداره. God is storing up all of his sins so that at the right moment he can pour his sins back on top of Job. در دید ایوب خدا تمام گناهان گذشته او رو یک جا ضبط کرده و آماده لحظه ای هست که همه این گناهان رو بر سر او خالی کنه. You ever felt that way? آیا هرگز اینطور فکر کردید؟ You ever felt like your suffering was just God's way of paying you back for old sins? آیا تا حالا اینطور فکر کردید که رنج‌های شما طریقی است در دست خدا برای اینکه جریمه گناهان شما رو به شما برگردونه؟ Well, if you feel that way, you're in good company because Job feels that way too. اگر تا حالا اینطور فکر کردید همراه و همیار خوبی دارید، چون ایوب هم اینطور فکر میکرد. Chapter 14. باب 14. The theme here is life is meaningless. تم اینجا، زمینه اینجا این هست که زندگی بی معناست. Hard work is not worth the trouble. کار سخت ارزش نداره چون در نهایت مصیبت خواهد بود. There's no real hope that life will be good. هیچ امیدی برای اینکه روزی در زندگی نیکویی وجود خواهد داشت نیست.
And verses 16 and 17 of chapter 14, باب 14 آیات 16 و 17 اینطور میگه: زیرا آنگاه قدمهای مرا خواهی شمرد و گناه مرا در نظرت نخواهی داشت. نافرمانیم در کیسه ممحور خواهد بود و خطایم را خواهی پوشانید. and so it's the same idea. God's remembering his sins. He's using his sins against him. و همون ایده دوباره تکرار میشه که خدا گناهان او رو یک جا ضبط میکنه و روزی برای علیه او استفاده خواهد کرد. So we've seen this over and over again, these same ideas. There's nothing new here in these chapters. در این باب‌ها هیچ چیز تازه‌ای رخ نمیده و همین ایده مجدد و مجدد تکرار میشه. I want to pause here for a moment. میخوام برای چند لحظه اینجا And متوقف بشم. I want to talk about the theme of wisdom literature. میخوام راجع به تم و زمینه ادبیات حکمتی با شما صحبت کنم. And in your imagination, or maybe even on a piece of paper, I want you to see 3 books of the Bible. در تصورات خودتون و یا حتی اگر کاغذی در اختیار دارید روی اون میخوام 3 تا از کتاب مقدس رو در نظر بگیرید. And I want you to put Proverbs in the middle, and I want you to put Job on the left, and I want you to put Ecclesiastes on the right. میخوام امثال سلیمان رو در وسط قرار بدید، ایوب رو سمت چپ قرار بدید، جامعه رو سمت راست قرار بدید. Okay, so in the middle, we're going to talk about Proverbs for just a moment. در این میان ما میخوایم برای چند لحظه به کتاب امثال فکر کنیم. Proverbs is a book that tells you generally how life works. امثال کتابی هست که به شما تعلیم میده یا به شما اینطور میگه که به صورت عمومی و عمده زندگی چطور هست. For example, به عنوان مثال، if you want to be successful in life, اگر میخواید در زندگیتون موفق بشید، you have to work hard. باید سخت کار کنید. So if you're a farmer, بنابراین اگر کشاورز you won't get a harvest unless you work hard and put your seeds in the soil and water it and take care of it. محصولی برداشت نخواهی کرد اگر به سختی در زمان کاشت تلاش نکردی. So that's a general rule, and that's true, right? یه قانون عمومی هست و درست هم هست. Generally, that's if we work hard. Generally, if we invest our lives in things in this world, then generally we get back what we put in. به صورت عمومی اگر ما سخت و درست کار بکنیم و سرمایه گذاری های درستی در زندگی خودمون در این جهان انجام بدیم، در زمان مناسب محصول مناسب رو برداشت خواهیم. So Proverbs is that book that says, here are some guidelines. Here are the general principles to have a good life. کتاب امثال یک چنین زمینه‌ای داره و به ما میگه که اینطور به صورت عمومی میتونید زندگی موفقی رو داشته باشید. So it talks about marriage, it talks about relationships, it talks about money, it talks about sexuality. All of those things that are important in our lives gives general principles on how life works best. درباره ازدواج، درباره روابط، درباره پول، درباره روابط جنسی، در همه این موارد کتاب امثال صحبت میکنه و به صورت عمومی میگه که چطور میشه در هر یک از این زمینه ها موفق بود. So if you want a good life, پس اگر شما زندگی a life خوبی that works میخواید، well, زندگی که خوب پیش بره، then you should live your life like Proverbs. باید مثل امثال زندگی کنید. Here's the problem. مشکل این هست: Life doesn't always work that way. زندگی همیشه اینطور پیش نمیره. So if Proverbs is the 80% of life, there's a 10% of life on either side of Proverbs. بنابراین اگر ما کتاب امثال رو 80% زندگی در نظر بگیریم، هر طرف این 80% 10% باقی میمونه. Okay, so on this side of the graph, this side of the picture is the book of Job. حالا 10% سمت چپ این کتاب داستان و کتاب ایوب هست. And Job is written for times when you do everything right, when you do what Proverbs says, you live your life like you're supposed to, but nothing turns out the way it's supposed to. کتاب ایوب در این داستان اینطور نقش ایفا میکنه: وقتی شما همه چیز رو درست انجام میدی، همونطور که
کتاب امثال میگه زندگی میکنی ولی نتیجه درست و خوبی حاصل نمیشه. And Job is a great example. Job, remember the four things about Job? He was a good guy. He did life right. He did everything right, but he still suffers. خب ایوب مثال خوبی برای چنین وضعیتی هست. به یاد دارید اون 4 خصوصیت رو که درباره ایوب کلام خدا ذکر میکنه. آدم درست و صالحی بود، همه کار رو درست انجام میداد، در عین حال نتیجه کارهای او رنجی بود که شامل حالش شد. So in that 10%, there are times you do everything what God says, you obey him, you're faithful, and life still doesn't go well. There are spiritual dangers that take place in those Job moments. وقتی که توی این 10% زندگی قرار میگیرید که ایوب قرار داشت که هر کار درستی رو انجام دادی ولی نتیجه درستی حاصل نشده، یک خطر روحانی وجود داره و اون این هست که شما در این 10% باقی بمونی و گرفتار بشی. And so Job is written to address what do you do or how do you manage life when you're not in the 80%. کتاب ایوب نوشته شد تا به ما بگه وقتی شما همه کار رو میکنی ولی توی 10% کتاب ایوب هستی چطور باید رفتار بکنی که به اون 80% امثال نزدیک بشی و زندگی موفقی داشته باشی. The other side is Ecclesiastes. سمت دیگر کتاب امثال کتاب جامعه هست. And Ecclesiastes is written when life goes great. کتاب جامعه برای زمانی نوشته شده که زندگی عالی پیش You میره. have lots of success, شما همه موفقیت رو lots دارید، of money. کلی پول در اختیارتون هست. Life gives you more blessings than the 80% tells you you deserve. زندگی به شما برکاتی بیش از اون چیزی میده که اون 80% کتاب امثال میگه شما لیاقتش رو داری. And there are dangers spiritually. The Bible is very clear that when you are doing well and successful, there are spiritual dangers that are connected to when life goes terrific. و کلام خدا همچنان میگه که اگر در این 10% کتاب جامعه هستی و همه چیز خوب پیش میره و عالی، اینجا هم خطر روحانی وجود داره. And I'm telling you this because you know, the formula does work sometimes. این رو به شما میخوام بگم که گاهی بعضی وقتا این فرمول عمل میکنه. When you pattern your life after what God says, when you're obedient, your life often is better. معمولا زمانی که یک شخص زندگی خودش رو و الگوی زندگی خودش رو پیروی از خدا و در راههای او قدم گذاشتن قرار میده، معمولا زندگیش موفق خواهد. The problem is that many people see the formula as the only way to view life. مشکل اینجا این هست که اکثر مردم این فرمول رو به عنوان تنها حقیقت موجود میبینن. But the truth is you can do everything right and it's still you will face suffering. اما حقیقت این هست که شما میتونید همه چیز رو به درستی انجام داده باشید اما همچنان رنج بکشید. And what do you do in those moments? و شما در اون لحظات چه کار خواهید کرد؟ How do you view God in those moments? در اون لحظات چه دیدگاهی از خدا دارید؟ And that's what Job is written for. به خاطر این ایوب نوشته. How do you trust God when you're out of the 80%? وقتی خارج از 80% هستی چطور به خدا اعتماد میکنی؟ And when we continue, when we come back, we'll talk about more about how Eliphaz and Bildad and Zophar and Job are all processing Job's suffering. و وقتی که برگردیم مجدد با شما خواهیم گفت که چطور این گفتار و این گفتگوها بین ایوب و الیفاز و بلدد و سوفر ادامه خواهد.